به نام خدا، سلام و عرض ادب و احترام خدمت شما کاربران عزیز وبسایت توسینسو. علیرضا فاضلی هستم و با یه قسمت دیگه از آموزش نرم افزار ورد در خدمتتونم. بچه‌ها توی این قسمت می‌خوایم یاد بگیریم که چجوری کادر بندی کنیم، یعنی کادر ایجاد کنیم برای متونمون، متن‌هایی که آماده کردیم. قبل از هر چیزی بیایید بریم یه دقیقه من این فارسی کردن به سانتیمتر تبدیل کردن این اعدادی که داخل برنامه استفاده میشه رو بهتون بگم. روی فایل میزنیم، میایم داخل گزینه آپشن، از سمت چپ ادوانس رو انتخاب میکنم. اینجا اسکرول داره، اسکرول میکنم. اینجا کلا تنظیمات، هر چیزی که بخواید اینجا میتونید پیدا کنید دیگه. اسکرول میکنم، میام داخل دیسپلی. اینجا یه دونه گزینه داره که روی اینچه، میبینید این گزینه روی اینچ. اینو رو هر چیزی که خودتون بخواید میتونید بدید. من الان میذارم روی سانتیمتر و اوکی رو که بزنم، برای مثال من الان میام داخل بخش پاراگرافم، میبینم که اینجا گزینه هام به سانتیمتر تغییر کرده و دیگه مشکلم برطرف میشه. من میخوام بیام بگم که آقا یه بخشی از این متن من مهمتره، میتونم بیام اول انتخابش کنم. حالا مثلا با اینم کار کنیم، از بخش پاراگراف بیام از هر طرف بگم مثلا یه سانت این متن من بیاد داخل. اوکی، حالا برم داخل ریبون دیزاین، سمت راست پیج بوردر رو دارم. خب اگر توی پیج بوردر، این بالا رو دقت کنید بچه‌ها، اگر داخل پیج بوردر باشید، دور کاغذ، دور اون برگه‌ای که سندی که ایجاد کردی، اینجوری قشنگ‌تره، دور اون سندی که ایجاد کردی کادر مینداز. اگر داخل بوردر باشی، دور اون حالا مکان نماد اگر داخل پاراگراف باشه، داخل اون پاراگراف، مثلا دور اون پاراگراف برات خط میندازه. شیدینگ هم که جلوتر بهتون میگم چه اتفاقی میفته. الان من میام داخل این تب بوردر و میگم مثلا یه باکس برام ایجاد کن. میتونم از اینجا بیام خطش رو انتخاب کنم، یا اینجا رنگش رو انتخاب کنم و همه این موارد. چجوری؟ اینجا میام مثلا ضخامتش رو یه مقدار بیشتر میکنم، میگم مثلا به این شکل هم باشه، اینجوری. خب رنگش رو هم میام میگم مثلا آبی باشه. اوکی، الان من اوکی رو که بزنم، میبینید دور این برای من کادر انداخت شده. قطعا کتاب، مجله یا حالا از این پی دی اف ها چیزی دیدید که این شکلی بود. بیاید یه دونه دیگر رو با هم تست کنیم. نه بیاید رو همین. خب ببین الان من این رو کادرش انداختم. دوباره میام داخل پیج بوردر، ریبانم دیزاینه، دست به چی نزدم. میام داخل بوردر، میذارم رو نان، اوکی میکنم، حذفش میکنه برام. به این شکل میتونید حذفش کنید. میام داخل پیج بوردر، وارد شیدینگ میشم، میگم که مثلا رنگ سبز. اوکی، اون پاراگراف، محوطه، فضایی که من انتخاب کردم بهش رنگ بک‌گراند میده که میتونم حالا ازش استفاده کنم. میتونم بیام مثلا این یه تیکه متنم رو انتخاب کنم، از هوم بگم مثلا رنگش سفید باشه. بخواید به صورت شخصی سازی کنید، اینجوری میتونید این کار رو انجام بدید. من حالا الان یه جایی مکان نمای من فعال، میام داخل دیزاین، میرم داخل پیج بوردر. بچه‌ها اینم بگم یه لحظه، این کنسل. من میام داخل پیج بوردر، دوباره شیدینگ، میگم روی نو کالر باشه. اوکی، و این پاراگراف هم میگم که رنگش مشکی باشه. اوکی، من الان مکان نمام هر جای صفحه‌ای که دوست دارم، فعال، دیزاین، پیج بوردر. از تب پیج بوردر میتونم انتخاب کنم که تیریدی باشه اون قالب من. همه این موارد توی باقی هم هستش، یا سایه داشته باشه یا یه باکس باشه. سمت راست میتونم تعیین کنم که فقط بالاش خط بیفته، پایینش خط بیفته، سمت چپ یا سمت راست. وقتی من شروع میکنم به روشن کردن این گزینه ها، کاستوم یا همون شخصی سازی برای من فعال میشه. رنگش رو از اینجا میتونم بیام به صورت دلخواهم انتخاب کنم، از اینجا ضخامت خطم رو انتخاب کنم و آرت رو هم دوباره الان بهتون میگم. اوکی رو میزنم، این خط برای من ایجاد میشه و توی تمام صفحاتم وجود داره. اوکی، میام داخل پیج بوردر، یه بار نان رو میزنم که حذف بشه. دوباره این سری میام داخل آرت، یه سری
حالا نمیشه بگی واقعا هنریه، ولی حالا یه سری در واقع قاب‌های شخصی سازی شده هم هستش که میتونید ازش استفاده کنید، هر کدوم که مد نظر خودتون بود. معمولا میرید بیرون میگید براتون ورد درست کنن، فایل ورد درست کنن، پرینت بگیرن، با این قاب بهتون میدن. سایزش همیشه روی 20 یا 21 که بهترین شکل ممکنش باشه. اوکی رو میزنم. به این شکل برام ایجاد میشه که وقتی من پرینتش بگیرم به صورت سیاه سفید قرار میگیره و اعمال میشه و میتونم ازش استفاده کنم. پس ما تا الان نحوه اینکه چجوری اندازه رو روی سانتی متر بذاریم از روی اینچ و اینکه چجوری متن رو دورش قاب بندازیم یا رنگیش کنیم، یه نکته دیگر رو هم بگم و بعدش ویدیو رو به پایان ببریم. میرم داخل پیج نامبر، یه پاراگراف رو انتخاب کردم، مثلا میرم داخل پیج بوردر، مثلا که نه واقعا انتخاب کردم، میگم که یه سایه‌ای داشته باشه، ضخامتش هم یه مقدار زیاد باشه و رنگش هم نارنجی باشه، مثلا اینکه آجوری قرمز باشه. اوکی، به این شکل میگم دورش سایه میندازه. اینجوری منظورم هستش که خیلی بیشتر توی این موارد استفاده میشه. میتونید بیاید مثلا یه بخشی رو دوباره انتخاب کنید، بیاید داخل شیدینگ و بگید که مثلا رنگ این رنگی رو بده به بک‌گراندش. به این صورت شما میتونید همه تایتلاتون رو این کارو کنید. دست خودتونه، کاملا آزادانه میتونید شخصی سازی کنید و به متنهاتون کادر بدید. و حالا برای مثال اگر یه متنی رو دارید که خیلی نیاز به توجه بیشتری داره، دورش به این شکل کادر بندازید. امیدوارم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا قسمت بعد، خدا نگهدار.